کیف پولش میدونه. دوستای عزیز سلام، امید که جور باشین، سلامت باشین. امروز ما روز جمعه است. همه چند روز یک هفته به نظرم تیر شده دیگه. امروز جمعه بود. ما قد مادر نوید قد بچه ها هم دوم در خانه از این 3 جوان که داوبند شیرداغ متاسفانه غرق شده بود دیگه. حالا اینجا موتر استاد کردیم، بچه ها شندیم دیمین موتر دیگه. ما قد مادر نوید موریم دمی خانه محمدی ساره، همی خانه مصطفی فاضلی موریم دیگه. یک دنه دیگه شی بالتر است، در سرقول است. اگر از اینجا بوریم سر دیم یک تسلیت بگیم، بازم در خانه شوکت موریم دیگه. با ما باشید دوستان دیگه. مادر نوید بوری؟ آره بوری. دوستای عزیز، اونون دمی عاقل که این سرک رفته در خانه داود رحمی موره دیگه. کم بچهشی به اسم محمد ایسا دیگه. از او طرف خانه داود رحمی خانه مصطفی فاضلی است. با ما باشید دوستا. خب دوستای عزیز، از خانه آقای فاضلی بیرون بردیم، خانه مصطفی جان. دوستای عزیز، در قلم دیرک است، عکس مصطفی جان است دیگه. عکس مصطفی فاضلی در روی پارچه 13 واقعا سخته دیگه. یادم امزی یک سری خاطرات که داره، لباسایش، کتابایش در بلخنه است. درشمون نشان میدیم که خیلی دردناکه واقعا. قید کو مادر نوید. مادر نوید. سه عکس صبر خدا راضی دوستای عزیز، مادر مصطفی واقعا دلش آتیش منه. یعنی واسکدی مصطفی جان است که دیگه واسکد شال که همیشه مابشید دیگه. خدا رحمت کنه. یعنی لباسایش هست که میبینید همین که بایگی که در مطب مراف کتابایشی برک مادر نوید.
اینه بایی که مصطفی جانه که مطب مرا سی عکس بگیر کامی آقای دیگه وی نکن وی نکو خدا تر صبر بیدیه با جز صبر اجرای حل نداره با ما احساس و مشارکت در خداوند تفتش قرآن کرده مادر نیدم لباس ها جمع هر چی که افسوس کنی افسوس قدر نمیخوره مصلحت خداوند البته شده دیگه تغییرات الهی این امکان نداره تغییر کنه دوستان این کیف فولی مصطفی این گوشی مصطفی کم نصفشی کن عکس بگیر خواه همه تذکره دوستا اینم تذکره مصطفی جان این تذکره نوشته خانم دوستا آدم نمیتونه انگه سنگم باشه پراب شه زیادتر اینا همین ماماهایشی از کابل زیادتر رایی میکن این که ما یک قدر بزار نداشتم که با متواجم خب در روز کالات رسیم این قدر کپای شدن اینا همین ماما خیلیش بود در کابل 4 سال که ما هم رفته بود